بهار باز دامانی فراخ و سبزش را به دشت و صحرا پهن کرد. صبح از رشته های زرین با سوزن شفق در سما پیراهنی نیلی می دوزد. چمن با لباس مخملین سبز و تگمه های سبزنیش دل را از خانه سکونت القای برون آمدن دارد. سبوی لاله ها دسترخوان تویانه شادی و خنده را با لبالبی شربت شکر و سپاس به خدا و عمر خدا داده زینت می دهد. بلبل روح و جان نغمه سرایی دارد به گل و جمال یار و آن یار دلخواسته چاک دهان او صد عقده ها را کشوده. ثروت بی‌بهای دارد امروز جیب دل. وفا و عهد یار به اعتماد من تکیه گاهی است. من نفس میگیرم، نفسی تازه، نفسی بهاری، نفسی لطیف و پاک از نفسی فرشتگان. پس اگر چنین است سلام میدهم به همه، به آفاق، به آسمان و ستارگان، به زمین، به گل و لاله ها، به جویبارکان شوخ، به دوست، به همه، به چهار عنصر ازل، باد و خاک و آب و آتش. من سلام میدهم به همه تا آسوده روزگار باشند پذیرندگان درود من. بهار مبارک.